تو اگه الان من مثلا میخوای داریم میریم در و برات باز بکنم ناراحت میشی؟ 100% صحت نداره که زنا میشستن تو غار، شوهرها میرفتن شکار. اگر مردها پریودی داشتن مطمئن باش از اول تاریخ تو باسن همه میکردن. دارم میاریم زحمت میکشیم، شما تو خونه لنگتون رو انداختین رو همدانی بخورا بخواب را میندازین. سلام، به چنل من خوش اومدین. من سایه هستم. در این ویدیو میخوایم روی یک ویدیویی با حسین عزیز، آقای حسین عزیز یه ریاکتی داشته باشیم روی یه ویدیویی که در مورد فمینیسم ساخته شده. چنلشون چی بود؟ در مورد فمینیستا، اسکی از جوبلی. آره، خلاصه که ما قراره که یک ریاکتی روی این ویدیو داشته باشیم. قبلا هم یه ویدیوی مشترک با هم داشتیم که حتما توی چنل آقای حسین تماشا بفرمایید. متشکرم. و اگر هم اصلا کلا دفعه اولی که به چنل من میاین، من یه پلیلیست در همین زمینه دارم، کارتشو این بالا میذارم، توی دیسکریپشن هم براتون لینکشو قرار میدم. یه سری کتاب معرفی کردم و نقد کتاب که میتونه برای درک این ویدیو خیلی بهمون کمک کنه. خب حسین جان میخوام شما بریم؟ خواهش میکنم. فقط یه چیزی نوشته، آیا تمام فمینیست ها یکسان فکر میکنن؟ الان خودت حست به این سوال چیه؟ ببین خب اینا اسکی جوبلیه دیگه، اینا اومدن ببینن که مثلا این سوال ایجاد میکنه که بیاد حالا ببینه. اتفاقا خیلی جالبه که داره در مورد فمینیست ها به شکل یک چیز متفاوتی نگاه میکنه. من چیزی که دیدم، ببخشید عذرخواهی میکنم من اینو نمیدیدم اصلا. ببین چیزی که هست، اینا فکر میکنن همه اینجوری و این حالا داره میگه که خب حالا شاید اینجوری هم نباشه. این به نظرم اصلا خیلی خفن، حرکت خفن، ایده خوبیه که این متفاوت فکر بکنند و ما اینو بدونیم. ما از 6 فرد فمینیست دعوت کردیم تا ببینیم آیا تمام فمینیست ها یکسان فکر میکنن؟ سیریسلی؟ از نظر من فمینیست یعنی همشون هم خانومه. بسیار ما مرد فمینیست نتونستن پیدا کنن یا نیست واقعا؟ به من اتفاقا هفته پیش همچین کامنتی گرفتم که نوشته بود بهترین کاری که یک مرد میتونه بکنه اینه که خودشو قاطی جنبش زنان نکنه، شما خودتون برای حقوق خودتون تلاش بکنید. یه سری اظهار نظر مشابه هم من شنیدم که اوکی ما مردها یه سری امتیازاتی داریم، ما اگه بخوایم مداخله بکنیم در واقع ممکنه از همون در مثلا قیم معابی یا مثلا ما زیر بالا پرمون بگیریم بشه. ما هستیم همینجا، شما کارتون رو بکنیم، ما همین کنار هستیم. و یه عده میگفتن آقا یعنی چی؟ اتفاقا شما باید بیاین تو گود دوش یه حرکتی با هم بزنیم، شما حضور فعال داشته باشین. تو چنل خودم خیلی این اختلاف نظر وجود داشت. حالا خودت فکر مالا به عنوان یه پسر فمینیست شما رو آوردیم اینجا، خودت فکر میکنی که هست مرد فمینیست؟ من دیدم هستن ولی خب زیاد نیستن. آره خب ببین تو حالا اگر فمینیست رو کسی بدونیم که داره برای حقوق زنها فعالیت میکنه، خب چه ایرادی داره؟ مثلا من یه جا رفتم، مثلا 2 نفر دارن چرت و پرت میگن، من اونجا بیام جلوشون وایسم بگم نه کار اشتباهی میکنی، خب این چه ایرادی داره؟ یعنی اگه در این حد باشه، ولی بیای مثلا دخالت بکنی، خب آره. دخالت منظور یعنی مثلا تو بگی من میخوام مثلا آرایش کنم، من بگم بیخود میکنی، یا بگی آرایش نمیخوام بکنم، من میگم بازم بیخود میکنم. آها اوکی، الان متوجه منظور. حالا بریم ببینیم این خانم ها چی میگن. 2 1 اوه جالب شد. چه دو قطبی؟ فکر می‌کنم که فمینیسم به خودی خود و فقط به این معنا باشه که زنها با مردها حقوق برابری داشته باشن. اساسا خصوصا توی آب من اونجاست. نه همینجاست. جنبش‌های اخیر موج سوم فمینیسم اینجوری بوده که ما سعی کردیم یک فرهنگ و یک نظامی رو که بر ساخته مردهاست رو کلاً به هم بریزیم و بگیم چرا زنانه نیست. فقط نمیتونه برای من این باشه که حقوق زنان با مردان برابر باشه. من به نظرم نه اینجوری نیست. یعنی حالا این موج زنانه‌ای که تو میگی که دوست داریم که این حاکم باشه، حالا خیلی اینو میگیرن و میگن این دید افراطیه. یعنی من به عنوان کسی که احساس میکنم دید معتدلی دارم رد میکنم این دید افراطی و به نظرم لزومی نداره همه جا زنانه بشه و لزومی نداره همه جا مردانه بشه. من اگه بحث برابری رو میارم میگم برابری این دو جنسیت نباید باعث تبعیض بشه و حالا من موج سوم آره میدونم این دید افراطی رو داره که کنه اصلا باعث بدبین شدن جامعه نسبت به موضوع فمینیست شده. اصلا اساسا از نظر من زن و مرد
تفاوت‌هایی دارن و این عدم توجه به این تفاوت‌ها باعث شده که فشار مضاعفی بر زن وارد شه. یعنی این برابریه که داریم تاکید می‌کنیم زن و مرد باید برابر باشن، گاهی به ضرر ماست و داره یه فشار مضاعف و حتی مردانه روی ما میاره که انگار ما رو مجبور میکنه که مرد باشین تا مساوی باشین با بقیه. برابری یا مساوی، یعنی من الان تو اول صحبت این عزیزان دیدم که بسم اللهشون با این کلمه است. چون داره میگه زن و مرد نمیتونن برابر باشن و داره میگه که توی سطح مساوی. آخر تو برابری منظورت یا مساوی؟ من اگه منظورشون در مورد مساوات، من حس میکنم که درست نیست دیگه. یعنی اصلا زن و مرد ولش کن، هیچ دو انسانی مساوی هم نیستن. یعنی بدن، ذهن، فکر، کارکرد مغز، حتی جنسیت، خیلی عوامل تعیین کننده وجود داره که آدم‌ها با هم دیگه فرق داشته باشن. و اینکه بگم آقا تو 2 تا سهم بخور، تو هم 2 تا سهم بخور، تو هم با این ابعاد مثلا 2 تا سهم بخور، خب این آره این منطقی نیست. ولی برابری من میگم با مساوات نمیتونه یه معنی داشته باشه. حالا من میگم چرا اصلا از نظر من باید فمینیست تعریف بشه. ما تو کنکور هنر یه بخشی داشتیم نقد هنر و اینا، نقد فمینیسمی یا فمینیستی. خب یک چیزیه که وجود داره، یعنی یک تکست بوکی هست که میاد فمینیسم رو تعریف میکنه و با همون گوگل اول این قضیه کاملا مشخص میشه و هیچ نیازی نیست که من بخوام از شخص خودم یک نظری بدم و بگم فمینیسم از نظر من این است. تو هیچ وقت نمیگی به نظر من این سبزه، به نظر من این آبیه. ما دقیقاً سراغ اون همون سواده، سراغ اون اصله اگه بریم دیگه نظری لازم نیست باشه. یه بیس ثابت دیگه. یعنی شما اصلا اون بیس ثابت رو میپذیرید یا نمیپذیرید؟ من حس میکنم این بیس ثابت توی این بحث حداقل تا الانش وجود نداشته. در حالی که به نظر من باید به این تفاوت‌های جنسیتی هر دو گروه توجه کرد و بر اساس نیازهای هر کدوم از این گروه‌ها بهشون در واقع حقوقشون رو داد یا یه مزیت. تفاوت جنسیتی یعنی چی؟ یعنی که 2 تا حالت میتونه باشه. ببین جنس، فهم کنم منظورشون جندر و سکسه. خب همین جندر و سکس با هم فرق میکنه. مثلا سکس بیولوژیک زیستی تره. اوکی، منطقاً یک تفاوت زیستی بین انسان نر و انسان ماده هست، ولی تفاوت جنسیتی یه چیز ساختگیه. یعنی فرهنگ، تربیت، آموزش و تفاوت جنسیتی رو در نظر بگیریم. مثل اینکه مثلا پسرا شیرن، مثل شمشیرن، آبی دوست دارن، اینا چیزایی که ما به وجود آوردیم. من میتونم صورتی دوست دارم، من میتونم قرمز دوست داشته باشم. منظورت اینه؟ آره، بعد من نمیفهمم. یعنی الان ایشون منظورش از تفاوت جنسیتی جنس جا جنسیت گرفته. فکر کنم یکی از مشکلات همینه دقیقاً. این جندر و سکس خیلی تو کانسپت تو زبان فارسی تمایزی نداره و این یه ذره مشکل ایجاد کرده. خیلی پیچیدگی ایجاد میکنه، چون آدم نمیدونه دقیقاً کجای بحث رو هدف گرفتیم. مثلا شما یه بنیان تقریباً غیر قابل تغییر رو به عنوان بیس بحث بگیری که آره زن و مرد فیزیکاً با هم فرق دارن، ولی اگه جنبه تربیتی و اجتماعی فرهنگی داری در نظر بگیری، خب لحاظ کنی توی تفاوت‌ها، خب این کاملاً قابل تغییره. نه اصلا یه رنج متفاوتیه. زن و مرد هر کدوم در یه طیف یه چیزایی دوست دارن، یه چیزایی دوست ندارن. مثل فوتبال، مثلا فوتبال رو هر کسی میتونه دوست داشته باشه، ماشین رو هر کسی میتونه دوست داشته باشه، لزومی نداره سر اینا ما بخوایم بحث داشته باشیم. رنگ، لباس، واقعا فعالیت‌ها، کار، شغل، علایق. دقیقاً. گوشواره زدم. خیلی بد میاد. مزیت‌های هر گروهی داشته باشه که برای اون یکی گروه مثلا این مزیت خیلی اهمیتی نداره. برای همین خیلی دید ساده انگارانه‌ایه به نظر من که بیایم زن و مرد رو بگیم کاملا مساوی، کاملا برابر، هر چی تو داری اینم داشته باشه و این به نظر من ماجرا رو پیچیده می‌کنه اگه بخوایم ساده نگاه کنیم. من شخصا حالا اینکه کاملا موافق بودم و منظورم این نیستش که معنای فمینیست یعنی برابری کامل حقوق زن و مرد، یعنی مختصاً این نیستش. نظر من اینه که باید و نبایده از بین بره و زن انتخاب کنه که میتونه توی کدوم از قسمت جامعه حضور داشته باشه. دوست داره کاملا زنانه زندگی کنه، دوست داره آنیموس وجودش رو بیرون بکشه و اون تعادل رو نشون بده و اینکه اون انتخابه به زن قدرت میده که چه زن کاملی باشه، چه توی حالت تعادل باشه، چه دوست داره که مردانگیشو بیشتر از حد باز کنه. جالبه با اینکه دو سر تیپ بودیم الان نظرمون کاملا به نظر هم دیگه نزدیک شد به نظر من.
و دقیقا همین حق انتخاب است که این نکته ظریفیه که اینجا فشار رو برمی‌داره. در واقع ما خیلی میشنویم که میگن که مگه حقوق برابر نمیخوای؟ خب مثلا برو فلان کارو کن، برو مثلا تو معدن کار کن. این دل بخواهی بودن است که خیلی کمک میکنه، که اینکه یه زن دلش میخواد این کارو بکنه ازش منع بشه، یا دلش میخواد این کارو بکنه و اجازهشو داشته باشه. در واقع از نظر من اون حقوق برابر در واقع شاید لغت اختیار لغت قشنگتری باشه. نه اسکل، حقوق یعنی حق. یعنی چی؟ یعنی من حق اینو دارم که برم دستشویی میرم. خب کسی نمیتونه من بگه تو نمیتونی بری دستشویی. این حق قضیه است و حق این انتخاب. دقیقا تو وقتی حق و حقوق داری میتونی انتخاب داشته باشی. یه زمانی زنان حق نداشتن پاشونو بدون همسرشون از خونشون بذارن بیرون. حالا در مورد ایران حرف نمیزنم، این مثلا برای ژاپن صادقه، برای الجزایر صادقه. اصلا همین ژاپن الان مگه چجوریه؟ همون به وقتی تعریفو نری بخونی میشه چی؟ فمینیسم تو چیزی که من خوندم برابری حقوق مدنی و اجتماعی زن. از کجا مستارز خود برای احقاق حقوق زنان بود در ابتدا دیگه. یعنی وقتی هی میشینی تو اینستاگرام این ور اون ور همین میشه دیگه، هیچ برداشتی نه از حق داری نه از فلان داری. بله من موافقم، یعنی برابری کامل حقوق بله باید اینجوری باشه، ولی اینکه آیا این تعریف فمینیست هست یا نه من کاری ندارم. این سوالاشون هم کلا یه جوریه که یه چیزی میندازه. مثل سری قبل فکر میکنم اون برنامه قبلی انگار خیلی سعی داشتن نظم بهتری بدن، واقعا یه سوالی یه موضوعی میذاشتن پیرامونش. این هنوز بعد چند دقیقه است الان این همه 5 دقیقه فقط داره تعریف فمینیسم. از نظر من آخه نسبی‌گرایی هم یه حدی داره. دوره پریود تأثیری روی عملکرد کاری زنان نداره. یعنی می‌خواست بره اون برا. من فکر میکنم که چرا خیلی تاثیر داره. یعنی این شکلیه که خب الان میدونیم که توی غرب 1-2 روز رو به عنوان این مرخص. ببین حالا اینجا توی این ویدیو دقیقه چندمشه؟ دقیقه 9 میره سر وقت بحث پریود که هم تو چنل خودم تو 2-3 تا ویدیو خیلی رو صحبت کردیم، هم تو چنل آقای حسین ریو یه ویدیو ریاکت رفتیم که توی اون ویدیو هم خیلی روی بحث پریود صحبت کردیم. من این تیکه رو میخوام اختصاص بدم به صحبت‌های ایشون، چون من یه سری کامنت و دایرکت دریافت کردم و بله من کامنت ها رو میخونم که آقایونی اومده بودن گفته بودن که اون چیزی که من اسمشو گذاشته بودم سندروم کج خلقی آقایان، اون نوسانات هورمونی، اون هم سایکل داره. یعنی اطلاعات من در مورد اون موضوع درست نبود. این چرخه است و علائمش هم صرفاً افسردگی و نوسانات خلقی نیست و من خیلی برام جدید بود، من اطلاعات رو نمیدونستم، ولی خب این صحبت رو فقط از 1-2 نفر شنیدم و حالا من خواستم گفتم حالا که خیلی صحبت توی کانالم در مورد پریود خانوم ها بود، گفتم که حالا به عنوان یک مرد شما بیاین که تعریف کن اصلا هست نیست چجوریه، چیزی دیدی در این زمینه حالا داره رو عمل کرده. بنده که خیلی حالا در تخصص هم نیست این چیزا، ولی این نظر منو بخوای اگر مردها پریودی داشتند مطمئن باش از اول تاریخ تو باسن همه میکردن. این حقیقتا وجود داره. الانم فقط میخوان یه گاردی داشته باشن، یه چیزی مثل اون سربازیه که تا میشه سری میارن وسط. خب و این اصلا چرت و پرت محضه. یعنی آخه یعنی چی؟ آجی طرف اصلا بدنش یهو داره یه تغییرات عجیب غریبی اتفاق میفته. خیلی فرق میکنه با افترنون فتیگ که خستگی بعد از ظهر مثلا براشون اونو چیز کنه. یه خستگی بعد از ظهریه که وجود داره. حالا مثلا یه چی میگن کرختی وجود داره، یه چیزیه نه تو مثلا این سوال اینو بگم شما پریود دیر میشه داستان داری، زود میشه داستان داری، زیاد میشه داستان داری، کم میشه داستان. اینا خیلی فرق میکنه. اصلا کل عملکرد زندگی و روان و روابط آدم تحت شعاع قرار میگیره. من حتی از اون دوستم من پرسیدم، گفتم که ببین یه چیز مثل نوسانات خلقی یه موضوعیه که شما اگر DSM رو واکنین، هر نوع اختلال سندروم و مشکل یا حتی انواع افسردگی رو بخونین، این جزء یکی از هزاران علائمش نوسانات خلقی رو داره. حالا اگر این نوسانات خلقی مشخصا مال نوسانات تستوسترونه، در این زمینه چجوری میشه اینو تشخیص داد که این مثلا مال بایپولار نیست، این مال یه مشکل دیگه نیست؟ حالا نمیخوام انگ بیماری بزنم،
ولی چیزی که واقعا برام سوال، چون مثلا گفت علم در این زمینه خب شاید اونقدر که باید و شاید پیشرفت نکرده و این سوال برای من پیش اومد اصلا امکان تشخیصش چجوریه؟ اگر واقعا یک سندروم، یک بیماری، یک مشکل با علائم مشخصه که خب خیلی شناساییش مشخصه، ولی نمیدونستم، یعنی برام واقعا خودم هم سوال شده بود که روش تشخیصش چطوریه. اینو چون من تا حالا ندیدم کسی که افسردگی یا نوسانات خلقی داشته باشه بهش بگم برو تست تستوسترون بده. من نشینم تا حالا همچین. اصلا من خودم هر چیز عجیبی در زندگیم باشه مثلا متوجه میشم دیگه، میگم الان خستم یا الان مغزم کار نمیکنه، میگم خب اوکی این یه چیزی داره، یه ریشه‌ای داره، ولی هیچ وقت خلاص شخصا من نظر شخصی هم کار نه از کسی شنیدم نه خودم تجربهشو داشتم و با توجه به چیزی که دارم میبینم یعنی یه مقایسه خیلی ساده، بیا فقط همونا رو بذار کنار هم و متوجه میشی که اصلا خیلی قضیه فرق میکنه. شما یه استخر نمیتونی بری، یه نمیدونم مثلا همون بحث ارتباط جنسی یه مدت به تعویق میفته، اصلا اینا خیلی فرق میکنه. البته این قضیه استخر رو من حالا اینجا تکمیلی یه چیزی میگم، اگر یعنی من خودم این کار انجام ندادم نمیدونم، ولی اینطور شنیدم که با کاپ قاعدگی میشه رفت، یعنی آلوده نمیکنه استخر رو، امکان انجامش هست، ولی اینکه چقدر فرد تو اون موقعیت فیزیکی در برابر بیماری ها و قارچایی که ممکنه توی استخر عمومی وجود داشته باشه بدنش آسیب پذیرتر یا نه، این چیزی نیست که من تایید و تکذیبش کنم. من فقط صرفاً چیزی که اینو واقعا به نظرم با یه پزشک مشورت کنید خیلی بهتره. درباره یه چیز دیگه گفتی استخر و یه چیز دیگه در مورد بحث رابطه جنسی، این یه چیزیه که حالا یه بحث ترجیحات شخصی هم مطرحه. حالا یه عده به خاطر حالا کثیفکاری یا اینجور چیزا راحت نیستند، ولی به لحاظ پزشکی منعی برای این قضیه صادر نشده. بازم سخت‌تر میکنه دیگه، مثلا همینه سخت‌تر میکنه. بعد از اون نوسانات خلقی یه جوری اون نیازه هم یه جور شدیدی بالا پایین میکنه که یه نسخه و دستورالعمل ثابتی براش نیست، یعنی واقعا یه بخشش ترجیحات شخصیه، هر جو صلاح میدونین، چیزی نیست که مترجم مطمئن باش. خب پریودی چیزیه که ما تا دیروز ببین مردا حالا کاری نداریم، پسرا تا دیروز نمیدونن پریود چیه، خیلی نمیدونستم واقعا. هنوزم یه سری معتقدن که دارن الکی میگن یا مثلا اونقدر نیستش، بعد یهو فهمیدن یه همچین چیزی هست، چرا ما نداریم، ما بریم میسی در بیاریم. تئوری های قطعا وجود داره، ولی هیچ جایی من هر جایی گشتم چیزی پیدا نکردم که اثبات شده باشه از نظر پزشکی، آزمایش روش انجام شده باشه بگه که همچین چیزی وجود داره و باید مثلا برای درست کردنش یه کاری انجام بشه و نه، نیست. خانم ها مقدم‌تر. چرا؟ فکر میکنم که اگر که داریم راجع به ایده حقوق یکسان صحبت میکنیم پس باید توی همه چی با هم برابر باشیم. اینکه مثلا وارد یه فضای مثلا شاید ترسناکی بشیم یا یه فضای تاریکی بشیم، بعد مثلا دختر و پسریم، بعد این شکلی باشیم که همیشه مگه به خانم‌ها احترام گذاشته نمیشد، ولی این دفعه لطفاً اون آقای اول بره تو، بره ببینه چه خبره. خب پس اینجا دیگه حقوقمون یکسان نیست. باید اگه قرار وارد اون فضا بشیم دوتامون با هم بریم. حالا این تو خیلی چیزا کلا صدق میکنه. من احساسم اینه که یعنی اینجوری فکر میکنم که وقتی بگیم خانوم ها مقدما انگار تو دلش یه آخه یه طفلی گناه داره و زنه و بذار اون حالا اول بره، بذار اون اینجوری باشه. یعنی همینجور هی داریم باز تاکید میکنیم به اون باید و نباید هایی که هی داریم میگیم نباید این باید و نباید ها باشه و برای من تداعی کننده همچین حالیه. یه چیزی هم که هیلیا گفت جالب بود برام، اون بحث مثلا یه جای خطرناکی که مرد باید اول بره. اصلا دید تکاملی و قدیمیه، چون قبلا مردها خودشون رو در خطر مینداختن، حالا برای شکار یا هر چیزی. انگار این در ذهن ما نهادینه شده، اونا قدرتمندترن، عیب نداره اونا در معرض خطر باشن و حالا من پشت اون مرد قایم به.
من یه چیزی فقط اینجا چون بحث علم بود من دلم خواست اضافه بکنم. اولا یافته‌های انسانشناسی جدید نشون میده که چنین چیزی 100% صحت نداره که زنها میشستن تو غار، شوهرها میرفتن شکار. یعنی این چیزی نیست. یعنی زنها هم در مواردی شکار میکردن، از اونجایی هم که شکار یه چیز خیلی ریسکی بوده، مثلا 10 نفره میرفتن یه ماموت شکار کنن، اصلا آیا عالم اینا زنده برگردن دیگه. منطقاً زنها نباید منتظر غذا از سمت مردهای قبیله می بودند. برای همین غیر از این که در حد گنجشک و خرگوش و حیوانای کوچیکی که یه نفرم میشه شکار کرد شکار انجام میدادن، دانه های خوردنی، گیاهان خوردنی رو هم گردآوری میکردن و در اون دوره زمانی اون قبیله رو، اون گروه رو غذا رسانی میکردن. یعنی این مسئله بگیم غذا رسانی، بگیم بار مسئولیت اقتصادی، شما هر اسمی که روش بذارین در انسان اولیه، حالا جغرافیاها این قضیه فرق داره ها، ولی این چیزی نبوده که بگیم خانوما نشستن یه گوشه آقایون رفتن مثلا فلان کار کردن. این اصلا از نظر علمی منسوخ شده است. بعد یه سری یافته‌های علمی هم نشون میداد که حتی شواهدی وجود داره که زنها هم میرفتن شکار نومود. زنی که پریود نبوده، زنی که حامله نبوده، فیزیکی میتونسته تحرک داشته باشه، چرا نره؟ حتی زنها هم قاطی اون شکارچیای ماموت بودن. من با این پیش‌فرض اصلا کلا مشکل دارم. به علم نسبت داده میشه، هیچ ربطی هم به علم نداره. من فکر می‌کنم اصلا یکی از تئوری‌های من اینه که مرد سالاری بعد از کاپیتالیسم خیلی قدرت گرفت، بعد از انقلاب صنعتی. چون تا قبلش هرچی تاریخ رو نگاه میکنی زنان در کنار مردها فلان اینا. کاترین کبیری که از مهمترین شخصیت‌های تاریخی که تو میبینی اصلا عجیب غریب یه کارایی میکنه که 600 تا مرد جلوش لنگ میندازن و خیلی از این جور آدم ها زیاد بودن، یا تو تاریخ نوشته نشدن چون تاریخ رو برنده ها مینویسن، یا بهشون در قدرت آره، یا اینکه دیگه گفتن که حالا ولش کن دیگه، زنه دیگه، حذفش کردن از تاریخ. من یه چیزی میخوام بگم، تو اگه الان من مثلا میخوای داریم میریم در و برات باز بکنم ناراحت میشی؟ ببین من حالا اتفاقا میخواستم این تیکرم در موردش صحبت کنم. ببین وقتایی که اکیپ دوستانه است، اصلا یه بار من یه بار تو، یه چیزی که واقعا فرمول ثابت نداره، میشه دوستانه با هم کنار اومد. یه وقت مثلا با یه اکیپی یا با یه دسته آدمی داریم میریم و میایم که یه مقدار رتبه های اجتماعی فرق داره، مثلا یه بزرگتر دنبالته، رئیس دنبالته. خب مثلا این دیگه زن و مرد نداره، تو اولویت رو میذاری، بالاخره بزرگی گفتن، حالا اون بزرگ میگم سن نیست، اون رتبه اجتماعی طرفه، خب اون رد بشه. یا مثلا چه میدونم طرف مثلا یه جای پله است، رمپ نداره، خب اولویت رو میذاریم که اصلا اون فردی که ویلچر داره رو اول بذاریم از این پله پایین کمکش کنیم، بعد مثلا خودمون رامون رو بکشیم بریم. واقعا به نظر من اینو نباید جنسیتیش کرد. الان میگم الان تو در این بالا رو برنامه می‌کنی رد میشم، من در پایین رو بابا می‌کنم رد بشیم. یعنی مثلا چیزی که میشه خیلی راحت در کسری از ثانیه باش به توافق رسید، بحث نداره. میگم حالا جمله خانم ها مقدم ترند، این جمله صرفاً چون با در واقع داره به یک چیزی میرسه که همین گفت ترحم و اینا، آره، ولی این که حالا یکی مثلا یه دیتی رفته میخواد یه ذره ایمپرسش بکنه طرفو، بیاد در رو براش باز میکنه، بفرمایید، میتونه یه حرکت جالب و قشنگی باشه. میدونی یه جور دلبری مثلا جنتلمن بودن، خب اگر جنتلمن بودن چیز خوبیه، اصلا چیز بدی نیست، ولی جنتلمن بودن اگر بخواد در قالب مرد سالاری برود بده. من فکر می‌کنم تمام اینها باز همون برمیاد ریشه اصلیش. و اتفاقا خیلی در این زمینه یه سری ویدیو تو اینستا دیدم، هم ایرانی هم ورژن خارجی، که طرف میگفت اگه تو دیت اول پسر مثلا اون حساب نکنه یا اون در ماشین وا نکنه من سوار بشم، اصلا از بیخ کنکله. و من واقعا برام سوال شد که یعنی شما واقعا هیچ فاکتور، عامل، رد فلگ دیگه توی این انسان ندیدید که این مثلا اگه یه کار دیگه کرد براتون کنسل باشه؟ واقعا شما تا تو دیت اول یا تو آشنایی با یه انسان، حالا اونم خیلی ربطی به جنسیت نداره، ولی بیام همون باینری با مرد بررسیش بکنیم، این که مثلا به پوششت گیر میده، حالا یا
بیشتر آرایش کن یا این پاکش کن، این چیه به سر رود مالیدی. کنترلگری میرسه. آره حالا یا کنترلگری باشه یا چشش دنبال یه نفر دیگه باشه بخواد مقایسه بکنه یا یه سری رفتارها اینجوری واقعا رد فلگ. شما اینا رو ول کردید چون در و برام وا نکرده کنکله، یعنی کل وجود یه آدم بردین زیر سوال. اصلا به نظر خیلی حرکت ضایعیه. یه چیزی هم هست اینجا، اینکه وقتی ما میایم در مورد چیزای سنتی حرف میزنیم نباید کلشو کلا بندازیم دور. یه چیزای خوبی هم داشته دیگه. یعنی مثلا من بخوام بگم من با یه دختری تو رابطه‌ام، خب مثلا بعد میرم در رو براش باز میکنم، خوشش میاد، ولی مثلا اون موقعی هم که من تو خونه نشستم اون داره مثلا آشپزیش بهتر از منه، یه ساندویچ درست میکنه، اون برا منم میدونم درست میکنه میاره. میدونی چی میگم؟ این فضا نیست. همون دیگه میگم این فضا سنتی است همچنان، ولی انقدر فضای مشترک احترامگونه خوبیه که هیچ مشکلی نداره. بله اگر باید بشود مشکل داره، نباید هم بشه بازم مشکل. آره دقیقاً. یه چیزی هم در مورد تاریخ شو. اونجا که داشتی در مورد تاریخ صحبت میکردی که اون تاریخ فرودستان و تاریخ افراد غیر برنده رو ما معمولاً در جریان نیستیم. تا قبل از اون نظام سرمایه‌داریه خب ما داریم میبینیم حتی تو محصولات خانگی که توی خونه یه روستا یا یه خونه کوچیک، حالا توی شهر کوچیک، مثلا ماست و پنیر و لباس و خیلی چیزایی که مورد نیاز اون خانواده است اون زن داره تهیه میکنه. حالا شاید از بازار نمیرن بخرن یا بفروشن، ولی داره نیاز خانواده رو برطرف میکنه و یه کالای با ارزش داره تولید میکنه. ولی وقتی که این کالاها به جای اینکه تو خونه تولید بشه جاشو دادن توی کارخونه ها و گفتن مردا بیان توی کارخونه کار کنن، حالا درسته که اون زن که داره این کارا تو خونه انجام همچنان یه ارزشی حداقل یه بار هزینه رو داره کم میکنه، ولی چون اون محصولش دیگه خرید و فروش نمیشده اتوماتیک یه چیز خیلی بی ارزش تلقی میشده و این تصور که ما مردا داریم میریم نون دار میاریم زحمت میکشیم، شما تو خونه لنگتون رو انداختین رو همدانیم بخورا بخواب را میندازین. حالا این قضیه رو فقط الان هم نمیگن، الان هم میگن خب یه ماشین لباسشویی هست، جارو هست، نمیدونم پلوپز برقی هست دیگه، شما تو خونه دارین چی کار میکنین که اینقدر مثلا میدونی انگار اصلا اون کار حساب نمیشه هیچ جوره. چرا من باید مقدم تر باشم؟ نمیفهمم. اگه من قرار همون زن قوی باشم که خودم پس خودم برمیام، اصلا لزومی نداره به این تقدم و تأخر، من نیازی به این ندارم. یه حالت ترحمی داره توش، درسته، با نظرتون موافقم. اگه کوروش رفته باشین پارکینگ های مخصوص زنان داره که پهن‌ترن، یه حالت همین خانم مقدم ترن و حالا این دوست در حق شما و این کردید بر یعنی چی پارکینگ پهن‌تره؟ برای اینکه زنان نمیتونن پارک کنن. ببین من درک میکنم، یعنی مثلا تو ویدئوی زنان نامرئی من خیلی این مسئله رو توضیح دادم که مثل معلولین که پارکینگشون به دم در نزدیک تره برای زنان باردار، در حد حالا زیادم نه، در حد 2-3 تا ماشین هم کفایت میکنه پارکینگشون به درب خروج یا مثلا چیز نزدیکتر باشه، ولی اینکه پارکینگ پهن‌تر طراحی کنی مسئله اقلیته، زنها اقلیت حساب میشن و اقلیت کارنابلد داغون هم حساب میشه. آره دیگه. شماست خیلی به من همیشه اون پارکینگ ها حس بدی میده. حالا نمیدونم شاید واقعا بگیم که مثلا شاید زنها واقعا نیاز داشته باشن به همچین چیزی، ولی به من واقعا حس بدی میده و فکر میکنم که این همون مرز است که همیشه لازم نیستش که تفاوت قائل بشیم. اون جایی که بحث مثلا حالا تفاوت بیولوژیک میاد وسط یا مثلا بحثی مثل پریوده، آره خوبه به این تفاوت‌ها توجه بشه، ولی جایی که نشسته یک ثانیه تقریبا این حالت مقدم بودن بیشتر احساس بدی میده و اینم چجوری میشه مشخص کرد؟ با پرسیدن از زنا که آیا شما نیاز به این قضیه دارین یا نه. من به این فکر کنم که این جمله قید مشخصی نداشت، یعنی خانم ها مقدم ترن در کجا، بابت چی، برای چی، در چه زمینه. مثلا یه جایی بخوان در رو باز کنن بگن بفرمایید توی یک مهمونی فلان و این داستانا، به نظرم اون دیگه بحث اخلاقیات و این داستانا مطرح میشه که حالا خانوم ها ممکنه یک بزرگتری باشه و توی اون خانواده توی اون فرهنگ سنت این وجود داشته باشه که بزرگترها اول برن تو، پس اونجا دیگه یه ذره این خانوم بودنه یا آقا بودنه مطرح نیست. توی اگه که بخوایم در نظر بگیم در طغیان کردن، عصیان کردن، سرپیچی کردن، بگیم خانم ها مقدم تر بودن در طول تاریخ
به خاطر اینکه خب سرکوب‌ها بر اونها بوده. خب اوکی درسته. بخوایم بگیم در نمیدونم به دست آوردن پیشرفت‌های تکنولوژیک و نمیدونم جا گرفتن در پیشرفت‌های در نظام تولیدی خانم‌ها مقدم‌ترن، نه چنین چیزی نیست. در نتیجه من واقعیتش بدون اینکه ضمیر رو بدونم خانم‌ها در چی مقدمن نمیتونم خیلی نظر بدم بگم باش موافقم یا باش مخالفم. زاویه دیدش جالب بود. فهمیدی این همون هلیا ها. آره چند تا هلیا داریم ولی آره این همون هلیا قبل. زاویه دیدش برای من جالب بود. اصلا خانم‌ها کجا مقدم ترن؟ مثلا من یادم افتاد هفته پیش کلاس آنلاینی داشتم در مورد بحث بررسی فضاهای شهری و اینا بود. مثلا یه دفعه میاد اقلیت‌ها، یه دفعه در مورد معلولین، هر دفعه مثلا فضاهای شهری رو توی کانسپت بررسی می‌کرد. یه جلسه کانسپت مشخصاً جنسیت بود و اون موقع حالا مدرس کلاس هم یه آقایی بود و گفت خب دیگه توی این کلاس من نمیرم بالای منبر در این زمینه حرف بزنم، خانم‌ها مقدم‌ترن، چون این بحث این جلسه کلاس مشخصاً در مورد شماست. مثلا چی دارم این وسط بگم؟ بحث تجربه زیسته شماست. توی یه مواردی شاید بشه با این کنار اومد. این آره منطقی تر از بقیه بود این دیدگاه. آره یعنی اون ور نرفت، قشنگ وسط وایساد. یعنی من هیچ حس خاصی نسبت به این جمله ندارم چون نمیدونم کلا که پرامپتای این یکی، حالا باز قبلی خودت پرامپتای این نظر زیادی احتمالاً نویسنده‌شون هم مردا بودن دیگه، ایده پردازشون مرد بودن. میخواستم ازتون خواهش کنم که اگر از این ویدیو خوشتون اومد کانال ما رو سابسکرایب کنید تا از اپیزودهای بعدی هم باخبر بشید. یکی از مهمترین اهداف زندگی یک زن مادر شدن. معلومه مخالفت. واقعا به نظرم خیلی جمله کلیشه‌ایه. یعنی در واقع چیزی که جامعه داره، فرهنگ جامعه داره به ما القا میکنه که تو در واقع یه سیر تکاملی داری توی زندگیت، کودکی، بعد میری مدرسه، بعد از مدرسه میری دانشگاه، بعد از دانشگاه باید ازدواج کنی و بعد از ازدواجت باید بچه دار بشی. و اگر که قرار با این به عنوان یک هدف به نظر من برای زنان نیست، اگر این به عنوان یک کلمه هدف ازش حذف بشه و بازم حق انتخاب باشه، شاید خیلی معنای قشنگتری باشه و یه خانوم به زیبایی میتونه مادری کنه، میتونه در کنار مادری کردنش کار کنه، میتونه در کنار کار کردن همسر خوبی باشه، دختر خوبی باشه و این همه جانبه بودن به نظرم قدرت زنه، ولی هدف نیست از نظر. چرا اصلا آیه اومده هم مادر و همسر خوبی باشه؟ یعنی نمیدونم مثلا چی؟ ببین گفتش که اگه انتخاب باشه تا اینجای حرفش اوکی ام، که مادری انتخاب باشه من تا اینجای بحث اوکی ام، میتونه هم مادر خوبی باشه، هم همسر خوبی باشه، هم مثلا کارمند خوب. چرا باید همه جا خوب باشه؟ من مثلا با این دیدم زن سوپر وومنی که همه رو حریفه، چرا؟ یعنی خیلی زن پرفکتیه. و من واقعا این حجم از پرفکت بودن من ندیدم از یه مرد توقع بره. من با این بخشش مشکل، با بخش انتخاب مادری یک انتخاب باشه اوکی ام، ولی با اینکه هم مادر خوبی باشه، هم همسر خوبی باشه، هم خانه‌دار خوبی باشه، هم کارمند خوبی باشه، خب چرا؟ یاد یه اضطراب فشار مضاعفی رو یکم با این تیکش مشکل داشتم. من در کنار یک مرد احساس امنیت بیشتری می‌کنم. من با توجه به جامعه‌ای که دارم توش زندگی میکنم این گزینه رو انتخاب کردم. شاید اگه توی شرایط دیگه زندگی میکردم هیچ وقت این گزینه رو انتخاب نمیکردم، چون شرایط جوری واسه من فراهم شده که من اینجوری باشم تو هر داستانی. حتی مثلا زمانی که میخوام مثلا برم تعمیرگاه و خب میبینم که اون برخوردی که مثلا با برادر من، با پدر من یا حالا با پارتنر من اون تعمیرگاه داره یه جور دیگه است، یه شکل دیگه است. اون نگاهی که مردها به من دارن صرفا یه نگاه جنسیتیه و منو به عنوان یه انسان نمیبینن و خیلی جاها اون احساس خطره رو دارم و اینو کاملا حس کردم تو خیلی از مواقع که وقتی مردی متوجه میشه که حالا من با یه نفر توی رابطه‌ای هستم یا بالاخره یه پارتنری دارم، مثلا اون نگاهش رو انگار کمتر رو من داره که بخواد وارد حریم خصوصی من بشه. این چند تا پوینت جالب گفت. از کجا شروع کنیم؟ اینکه تو مردی دنبالت باشه و این اتوماتیک باعث میشه که مجوز عبور به یه سری جاها، یه سری امکانات. ببین مرد و خرس و بیخیال. خب به نظرم این چیزی که اینجا منظورشه این که تو عرف جامعه و دیدگاه جامعه ما یک زن
آیا ترجیح میده تنها باشد یا یک مردی باشد که بتونه یه سری کارا رو براش بهتر مثلا ردیف بکنه و امنیت بیشتر داشته باشه؟ و اینجا مثلا احساس امنیت رو در این میدید که من هر جا برم حالا البته تا حدی هم میفهمم، یعنی این تکنیک مثلا من خودم و دوستان خیلی انجام دادیم که همینجوری یه انگشتر الکی انداختیم تو دست چپ برای اینکه ما تحت مالکیت یه کسی هستیم که اینقدر چپ و راست پیشنهاد ناخواسته یا نگاه ناخواسته سمت ما نیاد، که تا یه حدی پیشگیری میکنه، ولی در نهایت هستن همچنان کسایی که میان جلو و مثلا حالا اون احساس ناامنیه رو میدن. تا یه حدی کانسپت حرفش رو درک میکنم، اینکه توی جامعه ای تو به عنوان زن مستقل یا اصلا مستقل هم نه، یک زن به تنهایی انقدر همه چی راحت برات فراهم، انقدر آدم حساب نمیشی که وقتی که 2 نفر باشین، حالا یا دوتایی با هم یه کاری انجام بدین یا اون پیش قدم بشه یه حرکتی انجام بده، میبینی خب کار داره انجام میشه، خیلی حس امن‌تری داری. احساس این ملزم اینه که اون پارتنر مردی که تو باهاش هستی یه مرد حامی باشه، حالا حامی نه به اون معنی کنترلگر و کسی که هوا تو داره، ولی خب اگر اون آدم خودش یه آدمی باشه به تو خشونت بکنه، تو دیگه حتی اونجا هم احساس امنیت نداری و از کسی هم نمیتونی بیرون درخواست کمک کنی که آقا من از اینجا من یکی از اینجا برم داره ببره. یعنی اون امنیتی که طرف ایجاد میکنه برای اون فرد و از این موقعیت و در واقع میشه گفت شاید بیچارگی جایگاه زن در اینجور جاها مثل مکانیکی، پمپ بنزینی، اون فرد میاد از این، اون مرده میاد سوء استفاده میکنه و میگه آها من اینجا مثلا ماشین تو درست کردم، حالا شماره‌ت تو بده شب بریم ببینیم چه خبره. ازت این بود. حالا این مثلا در مورد یه پسر غریبه که مثلا اینجوری میاد جلو، ممکنه حتی دوست پسرش باشه، حتی ممکنه داداشش باشه، یعنی الزاماً یه پسر از بیرون نباید باشه، ولی آره تا یه حدی منظورم اینه که یه جاهایی شاید یک زن تنها احساس امنیت نکنه، یه انسان مذکر دنبالش باشه، کمتر مثلا براش فضا ترسناک باشه. مثلا یه کوچه خلوت و تاریک، من اگه تو اون کوچه باشم میرسیم بحث خرس، من اگه مثلا ببینم یکی کنارم پشت سرم داره آروم راه میاد، خب واقعا فریک میزنم، یه 10 دفعه نگاه میکنم پشت سرم کیه. اگه یه زن پشت سر خودم ببینم که تو همون کوچه تاریک داره با من قدم میزنه، کمتر احساس اضطراب دارم تا یه مرد غریبه. ولی تو همون کوچه تاریک من اگه با یه مثلا دوست یا پارتنر مذکر یا داداشم ردشم که اوکی هستیم با هم، رابطه تاکسیک نیست، که اصلا کلا فریکی ندارم، راحت داریم رد میشیم، جای نگرانی وجود نداره. میشه گفت من در کنار یک مرد احساس امنیت بیشتری میکنم چون جامعه مرد سالار در واقع هم امنیت کمتری برای من ایجاد میکنه و هم اون نیازه رو در خودت میبینی دیگه. میشه همچین چیزی گفت؟ میشه اینطوری گفت، آره. یعنی بازم برمیگردیم چون خود مردا لاشی هن، خودمونیم دیگه. آره دیگه واقعا. آخه اصلا آمار و ارقام همینطور نشون میده. حالا شاید تو ایران ما خیلی دسترسی به آمار و ارقام نداشته باشیم، ولی وقتی آمار FBI مثلا میای مقایسه میکنی، پرونده‌های جنایی رو 4 تا مستند میشینیم میبینی که اوکی زن مجرم، زن قاتل، زن متجاوز داریم، من نمیگم نداریم، ولی به لحاظ آماری تعدادشون خیلی خیلی کمتره. منطقاً میگن که اوکی شاید همه مردها ترسناک نباشن، ولی گروهیه که تو بالاخره باید بهش مثلا گارد دفاعی تا بیشتر حفظ کنی، راحت‌تر اعتماد نکنی، چون معلوم نیست که گلی یا پوچ. بذار ببینیم بقیه‌شون چی میگن اون طرف. و اینو بارها تجربهش کردم، برای همینم این گزینه انتخاب کردم. منم تجربه مشابه دارم. مثلا حالا اگه بخوام یه مثال شخصی بزنم، من موقعی که می‌خواستم برم دنبال خونه خیلی اذیت شدم. من به عنوان یک زن تنها سخت بود برم با بنگاهی معامله داشته باشم و بعد حتما یک مرد با من می بود که بر من مزاحمت ایجاد نشه. یک زن تنها به خاطر جنسیتش یک خطراتی تو اجتماع به نظر من داره که لازمه باز بره از جنسیت مذکر کمک بگیره و توی بعضی مواقع مثل همین موردی که من داشتم برای خونه گرفتن ساپورتش کنه که آسیب‌هاشو کمتر بکنه. یعنی باز هم اگه بخوایم نگاه بکنیم، نگاه اجتماعیه. اجتماع اینقدر برای من ناامنه که من مجبور میشم که از پدر یا برادرم کمک بگیرم که منو همراهی کنن که من آسیب نبینم، چون اجتماعی که ما داریم اینقدر جنسیت زده که به شدت من به عنوان یه زن تنها احساس خطر میکنم.
خیلی حرفای خوبی زد. فقط من تاکید میکنم فرض کنی توی موقعیتی باشه که حتی رو پدر برادرت هم نتونی کوچکترین حسابی باز بکنی، هیچ نهادی، گروهی، هیچ جایی وجود نداره که مثلا این فرد به اونجا رجوع کنه، کمک بگیره در موارد حاد، و این دیگه خیلی بغرنج‌تر میکنه داستانو. چیز میخوای اضافه بکنه؟ گفتی بازار مثالی؟ نه، همین بازار هم همین جوریه واقعا. یعنی زنا که برن مثلا این یه حجره‌ای هست، مرد که بیاد میگه مثلا آره تک فروشی داری؟ آره داری. ولی یه زن بیاد اینجوری که نباید مثلا 50 جیم بخری. یعنی این اتفاقا زیاد میفته. و نیاز دارم که ساپورت بشم از سمت جنس مذکر توی مثلا همچین موردی، یا همون مکانیکی که گفتی. واقعا با این موافقم من. بچه من خیلی متاسفم واقعا، چون منم اینو با تمام وجودم لمسش کردم. متاسفم توی همچین جامعه‌ای زندگی میکنیم، ولی صادقانه میگم به عنوان کسی که این موضوع به شدت آزارم میده خیلی براش تلاش کردم و روی تمام اینا پا گذاشتم، با وجود اینکه از پدرم شنیدم یه مرد همراهت باشه بهتر نیست اگر که نیازه من یا برادرت کنارت باشیم. ولی من تنها میرم تعمیرگاه، تنها وقتی تصادف میکنم تمام کارهای اداری همه رو خودم تنها انجام میدم و خیلی از کارهایی که واقعا شاید مردونه باشه، شاید اصلا از نظر خیلی ها این قشنگ نباشه، این حجم از ثابت کردن این که من میتونم، ولی من باورم اینه که اگر من کار میکنم، اگر ادعای استقلال دارم، اگر که در واقع بیان میکنم که از عهده مخارج زندگیم برمیام و نیازی به ساپورتی ندارم، پس من زن که مخالف این در واقع عدم تعادل توی اون عدم عدالتم، پس باید یه جاهایی ثابت کنم که من میتونم اون نگاه جنسیت گرایانه تو رو بشکنم و نمیدونم درسته یا غلط، نمیدونم قشنگه یا زشته، ولی خیلی جاها با وجود اینکه این جمله رو از کسایی شنیدم که زنانگی منو به تمام معنا درک میکنن و میدونن که زنانگیم بالاست، ولی خیلی جاها شنیدم که تو داداش مایی و انقدر توی اون نقش تلاشمو کردم، نه فقط به خاطر خودم، یعنی فکر میکنم به خاطر تمام ماهایی که الان ما نماینده کسایی هستیم که اینو چشیدیم. عجب شیرزنیه. چرا من با این کلمه کهیر میزنم واقعا؟ الان همین شده دیگه، همین داداش مایی مثلا خیلی وقتا میگن نه تو اصلا دختر نیستی، تو رفیق مایی. این چیزا زیاده. من درکش میکنم که چقدر خوبه تلاش میکنه که مثلا خودش باشه، متکی به خودش باشه، واقعا مثلا نیاز به کمک یه مرد نداشته. این خیلی برای من قابل احترامه، ولی خب ترس های اون گروه مقابلی که تبعیض و ناامنی داره تجربه میکنه، دیده که اینجوری کارش راحت‌تر راه میفته، هم کاملا درکشون میکنم. این برچسب زدنم دقیقا همینه دیگه، مثلا چه یه پا مردی شده و این مثلا زن بدون شوهر، حالا فوت کرده، طلاق گرفته یا هر چیزی، هم مادر بوده هم پدر، یا مثلا دیدی از این اصطلاحات به کار میبرن که اگه یه زنی خیلی یه سری فضیلت ها رو به دست بیاره پس مرده، پس اصلا اون فضیلت ها مال مرده، اون فضیلت ها با مرد بودن پیوند خورده، شما این فضیلت رو کسب کنی اینگاه مثلا من با این پیوند زدن فضیلت مشکل دارم. مرد سالاریه که هم به ضرر زنهاست هم به مردها. وقتی شما یک سری صفات رو یه سری صفات رو میای به یک جنسیت میدی، هم هر دو طرف از این قضیه در واقع چی میبرن؟ ضرر میکنه. هم روی یه ور فشاره، هم یه ور مثلا رفع مسئولیت میکنه. آره دیگه. مثلا من اگه بلد نباشم ماشینمو درست کنم، باید احساس ضعف بکنم. مرد نیستی. لاستیک نمیتونی عوض کنی. حالا بلدم اون چیزا. نه مثلا کلا دارم میگم، یا چه میدونم اون کنترلگری سمی رو نداری، غیرت نداری، خاک تو سر به اندازه کافی مرد نیستی. این خیلی چیز سمیه. آره اصلا اینقدر گسترده است لامصب. خیلی از دخترها هستن که میخوان خونه بگیرن و این حق طبیعیشونه، ولی به قول تو نیاز دارن که با یه مرد توی اون حالا مشاور املاک حضور پیدا کنن. ولی من با تمام وجودم فکر میکنم که من یه نفرم نماینده خیلیام و باید تلاشم بکنم که
اینو ثابت کنم خیلی کار سختیه، خیلی جاها ضربه‌شو ممکنه بخورم، ولی فکر میکنم شدنیه. ببین برای من شدنی بود، دقیقاً به خاطر اینکه نگاه من نسبیه. من آخرش تنها این کارا رو انجام دادم، یعنی موردی نبوده که پدر یا برادرم کنار من باشن یا پارتنرم بخواد این کارو بکنه. آخرش من بودم که رفتم قرارداد بستم، ولی خیلی سخت بود، خیلی سخت بود و به شدت آسیب دیدم و آزار طولانی مدت دیدم و توی جامعه نرمال فکر نمی‌کنم این اتفاق بیفته. من یک انسانم که میخوام برم یه جایی رنت کنم، چرا این اتفاق باید برای من بیفته؟ آخرش تنها اینو انجام دادم، سر اصول خودم بودم، ولی مطمئن بودم توی جامعه دیگه این اتفاق برای من نمیافتاد و من با قطعیت میتونستم برم توی کاملا مخالف بایستم که من 0 تا 100 کارمو انجام میدم. ولی من تو اون برهه به شدت این احساس نیاز رو داشتم که کارم راه بیفته، به بابام بگم، نهایتا نشد به بابام بگم بیاد، ولی خب شد، تونستم، به سختی تونستم. چرا باید به سختی باشه؟ نباید قیدی داشته باشه. من باید بدون اینکه جنسیتم موثر باشه توی اجتماع بتونم کارهامو راحت انجام بدم و قیدی نداشته باشه. بچه‌ها من برداشتی که کردم توی کلا این دوتا صحبتشون من خیلی دوست داشتم. 2 نفر با 2 تا دیدگاه متفاوت خیلی دوستانه داشتن با هم دیگه صحبت میکنن و یه همدردی خوبی بود به نظرم اینجا. جالب بود. البته میدونی این که همشون زن فمینیستن این فضا رو ایجاد میکنه. اگر مرد فمینیست بود به نظرم توی من به خصوص اینجا خیلی میتونست نظرات خوبی داشته باشه. آره این کمبود و این اپیزود داره متاسفانه. اگر رهبران کشورها زن بودن دنیا بهتر اداره میشد. خودش هم یه کرمی داره ها. خب درست بگو دیگه. چه چیزی که راجع به رهبری وجود داره، حالا چه تو جهان چه تو شرکت، اینه که وقتی ما تنوع دیدگاه رو در نظر میگیریم اون در واقع مجموعه بهتر اداره میشه، اون مجموعه در واقع خلاقانه تر اداره میشه. اینکه جهان یه جهان مردانه باشه به نظر من، یعنی مدیریتش مردانه باشه به نظر من پیشرفتش کنتر. اینجا فکر کنم داره ایشالا اگه درست منظورشو درست فهمیده باشم، فکر کنم داره به اون آماری اشاره میکنه که به لحاظ تعداد اون سیاستمدارانی که کرسی و امکان قدرت دارن اکثرا در طول تاریخ مرد بودن. بعد مثلا اصلا زاویه دید و نیازهای زنان رو اصلا اینا حتی نمیدونستن چی هست. حالا نمیگم آمدانه بوده مثلا من مرد و ستمگرم اینا، نه، خیلی وقتا اصلا نمیدونستن زنها این نیازو دارن، همون زاویه دید خودشونو داشتن، سیاستشون رو پیش بردن. و توی حالا کتاب زنان نامرئی خیلی به این قضیه اشاره کرده که برای مثلا زنها تو در خروجی مثلا بیمارستان یا شرکتی مثلا یه جای پارکینگ برای زن باردار هم بزنین که مثلا با این شکم سنگین نخواد مسافت طولانی قدم بزنه. خب معمولا بیشتر مدیرها چون مرد بودن اصلا همچین چیز دغدغه‌شون نبوده که مثلا براشون طرح مسئله بشه که ما اصلا به همچین چیزی نیاز داریم یا نه. فکر می‌کنم که خب 2 تا جای پارکینگ هم به معلولین بدیم کافیه دیگه. شاید از این نظر به نظرم حرفش بد نباشه، ولی اینجا فکر کنم اینجا تو یه حرف باحال‌تر میزنیم. من میخوام ادامه بدم. ببین چیزی که میگه مثلا دنیا یه چیز مردونه و فلان و اینا. من میگم آقا رهبری داریم، در مورد رهبری حرف میزنیم، مدیر شرکت چه فرقی میکنه زن باشه یا مرد؟ به نظر من هیچ فرقی نمیکنه. من هم مدیریت زنانه داشتم هم مدیریت مردانه داشتم، هر دوتاشون افتضاحات خودشونو داشتن، هر دوتاشون مزایای خودشونو داشتن و هیچ صفتی این وسط وجود نداشت که من بگم مردانه است یا زنانه است. صفتی که وجود داشت بینشون شخصیت خودشون متفاوته. آره من بیشتر فکر کنم منظورش اون به لحاظ آماری بود که بیشتر مردان سیاست مدار و سیاست گذار بودن. بگم این یه مقدار صحبتاشو چون کلماتشو یک کم کلمات مرزی استفاده میکنه نمیشه دقیق گفت این منظورش این بوده یا اون بوده. یعنی تو قسمت جنسیت هم حرفای این خانم دقیقاً همین حالت رو داشت. میشه تا یه جهانی باشه که رهبران زن داشته باشه، رهبران اقلیت‌های قومی داشته باشه و اینطوری خیلی بهتره به نظر من. نمیشه مدیر مردی هم باشه که بتونه نیازهای زنانه رو شناسایی کنه و بهش برسه. من دقیقاً با هم دید جنسیت زده مخالفم
که چرا فکر میکنیم زن یا مرد میتونه بهتر باشه، چرا دنبال این تر و نمیدونم صفت تفضیلی پشت این جنسیت ها هستیم که یک جنسیت میتونه ترین باشه. من با این مخالفت دارم، چون به نظر من صرف جنسیت یک نفر نمیتونه تعیین کننده استعدادهاش توی لیدری باشه. اینه که یه سری آدما که میخوان از زنها توی بحث رهبری بخوان طرفداری بکنن، میان قضیه رو برمیگردن به خلق و خوی مادرانه و اینجا دوباره یه تبعیض جنسیتی بدی به وجود میاد. دقیقاً هم خلق و خوی مادرانه، هم مثلا استدلالشون اینه که جنگا رو کی شروع کردن؟ مردا. مثلا فلان سیاست‌های مزخرف رو کیا ثبت کردن؟ مردا. ببخشید مارگارت تاچر عمه من بود که دهن کارگرا رو سرویس کرد یا مثلا نمیدونم یه زمانی بود، نمیدونم یادت هست یا نه، فکر کنم پیار سالینا بود که از خواهر کیم جونگ اون رونمایی شد که مثلا اولین زنی که مثلا یه سمت قدرت داره تو کره شمالی. بعد دیگه یه عده داشتن کف خون بالا می آوردن که وای کره شمالی چقدر مترقی شده که یه زن در رهبرانش. ما هم رئیس جمهور زن مثلا تو آمریکا نداشتیم. لامصب. یعنی الان اون خواهر کیم جونگ اون با اون نگاهش که من واقعا میترسم شب به خوابم بیاد، تو الان فکر می‌کنی اون زن به قدرت برسه زنان کره شمالی اوضاعشون قرار بهتر بشه واقعا؟ یعنی قرار تغییری ایجاد بکنه؟ من نمیفهمم این داستان رو. نه مرد سالاری جنسیت داره نه فمینیسم. زنهای مرد سالار زیادن، مردهای فمینیست هم زیادن. مصداق بارز عینیش اینجا نشسته. اگه حاضر شما رو نوکر. ولی مثلا داریم که یعنی چه میدونم مثلا گروه‌های صلح بگی، گروه‌های مبارزات کارگری رو بگی، توی اینجور بحث‌های مدنی حضور زن‌ها معمولا خب باعث شده که اون جمع‌ها هم خیلی همه پذیرتر باشه، هم اداره بهتری داشته باشه. ولی به صرف این که تو توی ساختاری که اصلا از بیخ فاسده خر همونه پالونش رو عوض بکنی، چیز خاصی عوض نمیشه. دقیقاً من تجربه داشتم دیگه. مدیر مرد بود داشتیم، مدیرش عوض شد، خانمی اومد، هیچ تغییر خاصی اتفاق نیفتاد واقعا. این سیستم که مثلا سیستم چیه؟ سیستم اون قانون اساسی یک کشور، سیستم اون نظام سرمایه‌داری پشتشه دیگه. و یعنی واقعا وقتی سیستم از بیخ مرد سالار باشه، شما یه زنی هم در مسند قدرت بیاری که دهنش سرویس شده تا به اون قدرت برسه که نمیاد یهو همه دروازه‌های قدرت و امتیازاتش رو به روی بقیه زنا باز کنه که مثلا این یه تصور خیلی ساده انگارانه است از این داستان. مرسی که تا اینجا کار حوصله کردین، دنبال ما بودین. اون برنامه دوم رو توی کانال آقای حسین ریو حتما تماشا بکنین، چون یه بحثای جنجالی مثل سربازی، زنا برن سربازی یا نه پریود توی اون ویدیو مطرح شما دیگه می‌خواستیم که تکرارگویی و اینا نکنیم. آره یه سری تو این مطرحه، یه سریاش اون توه. اینجوری گول میزنیم بیان دوتا رو ببینیم. آره گول بخوریم لطفا. ساب هر دو، لایک، کامنت زیاد، نظراتتون در مورد این چرا بگین و ممنونم. مرسی شما. دمتون گرم بچه‌ها. چنل و ساب کامنت و اینا که یادتون نره. پلیلیست مطالعات زنان جنسیت و مخصوصا کتاب زنان نامرئی رو که من قبلا تو کانالم گذاشتم حتما ببینین، چون خیلی به این بحث این ویدیو و اون یکی ویدیوی مشترکمون مرتبطه. میگم من اینجا دیگه بحثا رو مطرح نمی‌کنم که تکرار مکررات نشه و تو کامنت ها برای ما بنویسین دیگه. یعنی اگر این سبک ویدیو، این سبک موضوع دوست دارین، من با این یه چه موضوعی دیگه بیاد در موردش ریاکت کنیم. آره بنویسین برای ما، پیشنهاد بدین، هم در مورد این ویدیو و حرفای ما، هم در مورد موضوعات آینده برای ما کامنت بنویسین. خوشحال میشیم که زاویه دید شما رو بشنویم. دمتون گرم. اوه طوفان شد. یا اول از گوه خورد.